خانه‌ای که نبود. نویسنده مهسا بک، گوینده مهرنوش بک. فقط 3 دقیقه از آزادی تا دادگر آمده ای. پوست خشک دستت زیر سرما و سنگینی کیسه شوینده ترک خورده و تا عمق جانت می سوزد. ماشین مورب همسایه چون زالویی بیقرار بر بتون پارکینگ چسبیده و نسم خاکستری فضا را می مکد. دستت را در جیب ژاکت قهوه‌ایت مشت می کنی و ناخن‌هایت پوست دستت را می درند. مقابل آسانسور بر لکه نور مکث می کنی. هر شنبه همینجا می ایستی. اتاقک آهنی هر بار تنگتر و تاریکتر می نماید. قلبت چون گرگی در قفس می کوبد. عرق سردی روی پیشانیت می نشیند و یک قدم عقب می روی و پا بر روی پله نخست می گذاری. 84 را زمزمه می کنی. به پاگرد طبقه اول که می رسی زیر لب با صدای آرامی می گویی 60. به خود می گویی خانه های روبروی هم با نیم طبقه اختلاف راه پله را فراختر می کنند و برای لحظه‌ای احساس می کنی هوا سبکتر شده است. به طبقه دوم که می رسی کیسه 10 برابر سنگین تر می شود. می خواهی دستت را به نرده بگیری اما انگشتان نارنجی کودک همسایه ردشان را گذاشتند. دستت را پس می کشی. بر پله 53 با نفسی بریده می گویی 31. صدا در راه رو می پیچد. در پاگرد 7 از طبقه 3 مقابل خانه صحرا همان پیرزن فراموشکار که 3 سال است عاج دندانت را می ساید، کفش‌هایت را جفت می کنی و کلید را از گوشه راست جیب جلوی کیفت بیرون می آوری. در با صدایی سهمگین باز می شود. گویی سلولی 2 نفره دهان باز کند. دیوار راهروی روبروی ورودی پر از کاغذهای زردی است که فلش‌هایش به روشنی دستور می‌دهند کلیدت را از پشت در بردار. کیفت را در کمد راست بگذار. لباست را در کمد چپ آویزان کن. به در نیمه باز کمد راست و لباس و کیفی که در آن رها شده نگاه می‌کنی. دندانهایت را بر هم می‌سایی و لباس رها شده را در کمد چپ می‌آویزی. از راهروی جانبی به سمت سالن و آشپزخانه می روی. صحرا روی صندلی کنار میز چایخوری خوابیده است. گردنش کج بر شانه‌اش لغزیده. پرده ای را که 5 شنبه منظم کرده و کشیده بودی حالا به طرفی جمع شده و در باد دیماه بالا رفته و می رقصد. چینهای به هم ریخته‌اش چون زخمهای باز در نگاهت دهان گشوده اند و شاخه های در هم تنیده زبان گنجشک از پشت پرده کنار رفته سرک می کشند و بی امان چون نیزه‌ای در چشمان بی سپر تو فرو می روند. صحرا با صدای ناموزون خر و پف می کند و از رادیوی آشپزخانه صدای پزشکیان پخش می شود. این که تصور کنن یه عده برترند، یه عده بهترند و بقیه. به سمت صدا در آشپزخانه می روی. کیسه هنوز در دستت است و ترک دستت می سوزد. بطری وایتکس، جرمگیر و پودر را بیرون می کشی و در سینک می گذاری. خور و پف صحرا بلندتر می شود. گویی دیوارها همراهی می کنند. خانه با هر دم او منقبض و منبسط می شود. بطری وایتکس را میشویی، خشک میکنی و روی اوپن میگذاری. نگاهت به موهای سپید صحرا میافتد که در باد تکان میخورد. نوک بینیش همچون نشانگری سهمگین نگاهت را به استکان نیمه خورده و لکه های برجسته چای بر روی رومیزی سفید ابریشم میکشاند. رادیو موج عوض میکند و صدای ارکستر با حرارت روز خشم آن روز هولناک را میخواند و برای لحظه‌ای حس میکنی کسی ریتم را برایت کوک میکند. صدای جوشیدن آب در کتری برقی بر حرارت و هیاهوی خانه می‌افزاید. کشو را می‌گشایی. یک سرنگ 20 سیسی برمی‌داری.
مایع شفاف و سوزان را از بطری وایتکس بالا می‌کشی و آرام به سمت صحرا می‌روی که جوراب پای راستش لوله شده و پایین‌تر از پای چپ ایستاده است. نزدیک می‌شوی. همچون کشیشی که برای تعمید به محراب می‌رود بر جای خود قرار می‌گیری. نوک سوزن شاهرگ صحرا را از روی پوست نازک و چروکیده‌اش می‌شکافد. نفسش می‌لرزد، خور و پفش خاموش می‌شود. مایع سوزان در خون جاری می‌شود. بدنش تکان می‌خورد و پرده در باد می‌پیچد. عرق سردی از شقیقه‌اش می‌لغزد. چشمانت را می‌بندی. صدای کر سنگین‌تر و نزدیک‌تر می‌شود. خانه یک بار داغ می‌شود. شیشه ها عرق می‌کنند، قطرات می‌لغزند و همچون صحرا از قاب پنجره به زمین می‌افتند. مشامت از بوی شب‌بو پر می‌شود. گویی 1 دقیقه تا تحویل سال مانده است. چشمانت را می‌گشایی. دندانهایت را برهم می‌فشاری. با دقت بدن را می‌چرخانی. دستها را کنار بدن و جوراب لوله شده را بالا می‌کشی و پاها را موازی می‌سازی. صندلی را باز می‌گردانی و با لبه فرش تراز می‌کنی. رادیو در اوج هنوز تکرار می‌کند. خانه در سکوتی مرگبار نفس خود را حبس می کند. زمین برای آغاز یک آیین زیر و رو می شود. پنجره با صدایی آهسته بسته می شود. پرده از راست به چپ کشیده می شود و قاب را می پوشاند. چینهای صاف و بی نقصش شاخه های در هم تنیده زبان گنجشک را پنهان می کنند. روی میز لکه های قهوه‌ای چای یکی یکی کم رنگ و محو می شوند. رومیزی ابریشمی دوباره سفید و بی نقص در نظرت جلوه می کند. تو می نگری. خانه می نگرد، همان گونه که کاهن به معبد می نگرد و وجودش بی‌تاب یکتایی با او می شود. اشیا بی صدا حول محور ریسمانی نامرئی از شمال به جنوب خانه حرکت می کنند. کاناپه چرمی 3 نفره روبروی میز و صندلی چایخوری قرار می گیرد. مبل‌های تک نفره در 2 سوی کاناپه می ایستند، گویی از پیش جایی برایشان مقدر شده است. قاب‌های روی دیوار میلیمتری جابجا می شوند و شمعدان‌ها روی میز وسط جفت می شوند. خانه با نوری کهربایی در میان زمستان روشن می شود. 2 گلدان یوکا و شامادور آرام در 2 سوی قاب پنجره جای می گیرند. یکی راست، دیگری چپ. درست مثل 2 نگهبان در ورودی یک معبد. سرت را کج می کنی. به فاصله بی نقص آن 2 خیره می شوی. لبخندی ژکوند بر صورتت نقش می بندد. بی آنکه دستی در کار باشد، یکی از 3 تنه یوکا می شکند و قدری پایین تر از پای صحرا بر زمین می افتد. در مقابل ساقه های اضافی شامادور یکی یکی فرو می ریزند. هر سقوط چون شلاقی بر دوشت فرود می آید. سایه شاخه های تیز زبان گنجشک از پایین پرده به پایت هجوم می آورند. صدای تیک تیک ساعت چون چوبک بر تن تو خالی دیوار می کوبد و در سرت می پیچد. رادیو بیقرار موجها را عوض می کند، گویی در جستجوی قطعه‌ای گم شده باشد. دیوارها هر لحظه نزدیکتر می شوند. آویز بالای در چون ناقوسی در غروب می نوازد.
ناگاه تنها عنصر منفرد باقی مانده چون صاعقه‌ای بر ذهنت فرود می آید. صدای خشک آجرها بر هم تو را با شتاب به سوی راهروی ورودی می کشاند. در چون ابری در حال ناپدید شدن است. به سمت دستگیره می دوی. سطح چوبی در حالا به سفیدی گچ می ماند. به سالن باز می گردی. قلبت در سینه می کوبد. با چشمانی گرد به شکوه آرامگاه می نگری در حالی که پایت سست شده و می لرزد. میز چایخوری در نور روشن می شود و نگاهت روی استکان صحرا و جای خالی روبرو می ماند. موج رادیو ثابت می شود و نور ابدی کلینت منسل خانه را می لرزاند. نه صدا که موجی پنهان از دیوارها می گذرد و هوا را سنگین می کند و همچون باری خاموش بر شانه‌ات می نشیند. نفس کشیدن برایت سخت تر می شود. گویی ذراتی درخشان راه تنفست را می بندند. ضربه ها آرام اما چون موجی از نوری کور کننده بر صورتت می تازند. بی شتاب، بی رحم. هوای سردی از درون دیوارها می‌وزد، همانند آوازی که از 1000 گلوی خاموش خوانده شود. آرام به آشپزخانه می‌روی، قوری را بر می‌داری، چای می‌ریزی، بوی هل و دارچین در هوا می‌پیچد. استکان را درست روبروی استکان صحرا می‌گذاری و جرعه‌ای می‌نوشی. دقیقاً تا همان جایی که نوشیده بود. بر پیکر بیجان صحرا می نگری. 2 ستون باریک نور بر بدن صحرا و جای خالی مقابل آن می تابد. رادیو روی زمستان ویوالدی متوقف می شود. آرشه ها چون شمشیرهایی تیز و بران بر سیم می نوازند و نوت‌ها ریز و شتابان پی در پی چون برفی که به تگرگ بدل شود قرار از تو می گیرند. هر ضربه خانه را از شکوه و اضطراب پر می کند. گویی گور پنهان دست نامرئیش را به دورت می پیچد و می کشد. هر آرشه که بر سیم می نوازد گامی تازه از تو می گیرد. قدم به قدم به نور نزدیک می شوی. مقصود روشن است. رستاخیز نزدیک است و معبد در انتظار تکمیل آخرین تصویر است. رو به سقف دستها را موازی و پاها را جفت می کنی. چشمانت را می‌بندی و در همان لحظه خانه تو را چون شاهدی خاموش در آغوش می‌گیرد. صدای تشویق از همه جا می‌پیچد. صحرا برمیخیزد و با وقاری سنگین تعظیم می‌کند. نورافکن‌ها لرزان می‌شوند. پرده پایین می‌آید و او زیر لب زمزمه می‌کند. نمی‌خواهی بلند شوی؟ اما تو آرام مانده ای چون مجسمه‌ای که 1000 سال است بر صحنه خوابیده. سکوتی سرد بر سینه‌ات نشسته و هیچ دستی دیگر برای کف زدن بلند نمی شود. نور آخر بر کف دستت می لغزد. ترک سرخش چون خطی ناموزون وصله‌ای سرخ بر صحنه نمایش باقی می گذارد.